سلام به کانال یوتیوب ما خوش آمدین. امیدوارم از دیدن ویدیو امروزی لذت ببرین. در جای دور در اعماق تاریک کهکشان اجرام وجود دارند که نه تنها قوانین طبیعت را به چالش میکشند بلکه قدرت فراتر از تصور ما دارند. اجرامی که کوچکتر از یک شهر هستند اما انرژیشان میتواند تمدن کامل را نابود کند. اینها مگنتارها هستند، ستاره‌های با میدان مغناطیسی چنان عظیم که حتی اتم‌ها را از هم می‌درند. برای درک مگنتارها باید از نقطه آغاز شروع کنیم. مرگ یک ستاره عظیم. ستاره‌هایی که چندین برابر خورشید هستند در پایان عمرشان با یک انفجار بزرگ به نام ابرنواختر نابود می‌شوند. اما نابودی برای آنها پایان نیست. هسته ستاره زیر فشار گرانشی فرو می‌ریزد و ماده تا حد فشرده می شود که پروتون‌ها و الکترون‌ها به نیوترون تبدیل می شوند و نتیجه ستاره نیوترونی. حال در شرایط خاص این ستاره نیوترونی میدان مغناطیسی بسیار شدید پیدا می کند و اینجاست که مگنتار به دنیا می آید. میدان مغناطیسی زمین حدود 0.5 گاوس است. یک آهنربای قوی خانگی شاید چند صد گاوس باشد. اما مگنتار میدان آن می تواند به 10⁻15 گاوس برسد، یعنی 1 تریلیون برابر قوی تر از آهنربای یخچال شما. اگر یک مگنتار تنها در فاصله 1000 کیلومتری زمین قرار می گرفت، میدان مغناطیسی آن می تواند ساختار اتم‌های بدن ما را متلاشی کند. حتی مدارهای الکترونیکی از کار می افتادند. خوشبختانه نزدیکترین مگنتار شناخته شده هزاران سال نوری با ما فاصله دارد. مگنتارها موجودات آرام نیستند. فشار شدید میدان مغناطیسی پوسته ستاره را می شکند و زلزله‌های کیهانی به وجود می آورد. این پدیده ها منجر به انفجارهای عظیم پرتو ایکس و گاما می شود. در سال 2004 مگنتار به نام SGR 180620 در کسر از ثانیه انرژی آزاد کرد که 25,000 برابر انرژی خورشید در یک سال بود. اگر چنین انفجار تنها چند هزار سال نوری نزدیکتر به زمین رخ میداد، می توانست لایه اوزون را نابود کند و حیات را به خطر بیندازد. بیایید ابعاد را تصور کنیم. مگنتارها تنها حدود 20 کیلومتر قطر دارند، یعنی تقریباً به اندازه یک شهر کوچک، اما جرم آن 2 برابر خورشید است. یک قاشق چایخوری از ماده مگنتار می تواند میلیاردها تن وزن داشته باشد. این چگالی به قدر وحشتناک است که ذهن ما به سختی می تواند آن را تصور کند. مگنتارها موجودات جاودان نیستند. میدان مغناطیسی آنها در طی هزاران سال تا صدها هزار سال ضعیف می شود. به مرور آنها آرام می گیرند و به یک ستاره نیوترونی معمولی یا یک تپختر تبدیل می شوند. بنابراین مگنتارها در مقیاس کیهانی اجرام جوان محسوب می شوند. اما چرا مگنتارها برای ما اهمیت دارند؟ اول، آنها آزمایشگاه‌های طبیعی برای فیزیک در شرایط هستند که هیچ دستگاهی روی زمین نمی‌تواند بازسازی کند. دوم، انفجارهای آنها می‌تواند منبع برخی از اسرارآمیزترین پدیده‌های کیهانی باشد، از جمله انفجارهای پر انرژی پروتو گاما و حتی سیگنال‌های رادیویی سریع یا FRBS. برخی دانشمندان معتقدند که مگنتارها در توزیع عناصر سنگین در کهکشان هم نقش دارند، چون انفجارهایشان ماده را به فضا پرتاب می‌کند. با وجود همه این یافته‌ها هنوز پرسش‌های زیاد باقی است. چرا فقط برخی ستاره‌های نیوترونی تبدیل به مگنتار می‌شوند؟ آیا همه FRB ها از مگنتارها سرچشمه می‌گیرند؟ و آیا امکان دارد روز انفجار یک مگنتار در نزدیکی ما به زمین آسیب بزند؟ مگنتارها یادآور این حقیقت هستند که کیهان بسیار عظیمتر، خشنتر و شگفت‌انگیزتر از آن چیزی است که تصور می‌کنیم. اجرام کوچک اما با قدرت بی‌پایان. شاید روز رازهای بیشتر از آنها برملا شود.
اما تا آن زمان این ستاره های مغناطیسی همچنان در سکوت و تاریکی میراث قدرت کیهان را به دوش میکشد. تشکر از اینکه ویدیو مرا تماشا کردین. لطفا لایک شیر کنید، فراموشتان نشه همچنان چنل مرا سابسکرایب کنید، زنگوله کنار هم فشار بدین تا ویدیو بعدی. بدرود.